درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان چنل راز. اینجا قرار کنار هم با یه فنجون چای یا قهوه دل بدیم به غزل‌ها و پیام‌های زیبا. هر بار دیوان حافظ رو باز می‌کنیم تا ببینیم امروز چه اشاره‌ای، چه حرفی یا چه پیامی برای دلمون داره. پس اگر آماده‌ای یه نفس عمیق بکش، تمرکز کن تا بریم سراغ پیام امروز. امیدوارم که بهترین پیام ها سهم دل تو باشه. خب اگر آماده ای ببینیم غزل 412 از لسان غیب حافظ شیرازی رو. مرا چشمیست خون افشان ز دست آن کمان ابرو، جهان بس فتنه خواهد دید از آن چشم و از آن ابرو. غلام چشم آن ترکم که در خواب خوش مستی، نگارین گلشنش روی است و مشکین سایبان ابرو. هلالی شد تنم زین غم که با طغرای ابرویش، که باشد مه که بنماید ز طاق آسمان ابرو. رقیبان غافل و ما را از آن چشم و جبین هر دم، هزاران گونه پیغام است و حاجب در میان ابرو. روان گوشگیران را جبینش طرفه گلزاری است، که بر طرف سمنزارش همی گردد چمان ابرو. دگر حور و پری را کس نگوید با چنین حسنی، که این را این چنین چشم است و آن را آن چنان ابرو. تو کافر دل نمی بندی نقاب زلف و می ترسم، که محرابم بگرداند خم آن دلستان ابرو. اگرچه مرغ زیرک بود حافظ در هواداری، به تیر غمزه صیدش کرد چشم آن کمان ابرو. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این 8 بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی. قبلش یه نگاهی بندازیم به تاریخچه‌اش ببینیم چی دستگیرمون میشه. اول غزل 412 حافظ برمیگرده به دوره اول حکومت شاه شجاع که همونجور هم شنیدید با ردیف ابرو سروده شده و مضمونش روی دل شاعر هم یه جورایی سمت شاه شجاعه و اون کمون ابروی یار و دلدار همونجور که داره میگه باعث شده که چشم حافظ خون افشان بشه، یعنی به جای اشک خون بریزه. یه نگاهی بندازیم به چند بیتش ببینیم چی دستگیرمون میشه. توی بیت اول میگه مرا چشمیست خون افشان ز دست آن کمان ابرو، جهان بس فتنه خواهد دید از آن چشم و از آن ابرو. میگه چشمی دارم که از غم اون معشوق ابرو کمون دیگه گریه نمیکنه، دیگه اشک نمیاد، داره خون میاد. یعنی اونقدر دل من بیقرارشه که سراسر خون گریه میکنم. عشق اون معشوق یه چیز معمولی نیست، یک جذابیت و تأثیری عجیب داره که میتونه عالمو زیر و رو کنه. این بیت هم شکایت داره، هم تحسین داره، هم اعتراف داره و هم صحبت از یک اقرار صادقانه است. غلام چشم آن ترکم که در خواب خوش مستی، نگارین گلشنش روی است و مشکین سایبان ابرو. میگه بنده و فدایی اون معشوق ترک چشمم، همون کسی که حتی وقتی توی خواب شیرین هم میتونه یک چهره ای از گلستون و جلوی
چشم من تداعی کنه. حتی در خواب صورتش مثل یک گلستان پر از زیبایی و لطافت، ابروش هم مثل یک سایبون نشسته روی چهرهش. یعنی اون زیبایی حتی توی خواب هم کم نمیشه برای من. انقدر این عشق نابه که نه فقط توی بیداری، حتی توی خواب هم اون سحرش با من همراهه و زیباییش کاری کرده که من بیچون و چرا غلام نگاهشم. هلالی شد تنم زین غم که با طغرای ابرویش، که باشد مه که بنماید ز طاق آسمان ابرو. حافظ میگه از غم و دلتنگی معشوق خمیده شدم، هلالی شد تنم، کمرم خم شده و ندیدم مشابه اونو. با وجود اون ابروهای معشوق که مثل طغرا، یعنی اون امضای پادشاهان نقش برجسته است روی صورت، اون ابروش میگه انقدر جذابه که اصلا نقش برجسته است و با شکوه قوس برداشته که دیگه جرأت نمیکنه آسمون بخواد در برابرش خودنمایی کنه. یعنی زیبایی ابروها اونقدر خیره کننده و بی‌رقیبه که حتی ما هم جلوش کم میاره. رقیبان غافل و ما را از آن چشم و جبین هر دم، هزاران گونه پیغام است و حاجب در میان ابرو. میگه وقتی رقیبا حواسشون نیست، وقتی غافلن، اون چشما و اون پیشونی مشوق مدام هزار مدل داره به من پیغام میده. یعنی با نگاهش و حالت چهرش با من حرف میزنه. حاجب ابرو یعنی اون ابروهایی که مثل نگهبون جلوی چشماست، خب، و حرکتشون پیام میده. گاهی اخم میکنه، گاهی یک گوشه چشم نازک میکنه، گاهی با یک لبخند یک نظر میکنه و دل ما رو با خودش میبره، دلبری میکنه. روان گوشه گیران را جبینش طرف گلزاری است که بر طرف سمنزارش همی گردد چمان ابرو. حافظ میگه پیشونی معشوق برای آدمای گوشه نشین و خلوت گزین مثل یک باغ عجیب و قشنگه که روحشون رو زنده میکنه. یعنی فقط یک نگاه به پیشونی اون حال دل هر آدمی رو خوب میکنه. بعد میگه ابروهای معشوق مثل یک غزال چابک و رقصانه. وقتی داره پیشونی رو تشبیه میکنه به یک باغ سفید و لطیف، میگه این ابروها مثل یک غزاله. این تضاد مشکی بودن ابرو و سفیدی پیشونی رو اینجوری داره تشبیه میکنه. سمنزار یعنی دشت یاسمن، اشاره به سفیدی و روشنی پیشونی یار داره میکنه. در واقع حافظ میخواد بگه چهره معشوق اونقدر زیباه، انقدر لطیفه که انگار ترکیبی از طبیعت گلزار و اون غزال. دگر حور و پری را کس نگوید با چنین حسنی، که این را این چنین چشم است و آن را آن چنان ابرو. حافظ میگه با وجود این همه زیبایی که معشوق من داره، دیگه کی اسم حور و پری رو میاره؟ دیگه کسی اصلا اونو حساب نمیکنه، اصلا قابل مقایسه نیست. بعد با یک لحنی طعنه‌آمیز میگه دیگه کی میاد درباره زیبایی چشم و ابروی حور و پری حرف بزنه وقتی معشوق من چشمی داره اینطوری و ابروی اونطوری. یعنی چشم و ابروی اونها در برابر معشوق من هیچ حرفی برای گفتن نداره. تو کافر دل نمیبندی نقاب زلف و میترسم، که محرابم بگرداند خم آن دلستان ابرو. حافظ رو به معشوق میگه تو که دل سیاه و بیرحمی، یعنی کاری به دل عاشق نداری، حتی نقاب روی تن بر نمیداری، اون زلف تو ما نمیتونیم کامل و واضح ببینیم. بعد میگه من میترسم این ابروها یه دلبر و کمانی شکلت اونقدر جذبه داره که حتی محراب رو هم میتونه سمت خودش بچرخونه. یعنی مسیر عبادت و تمرکز رو از من بگیره، منی که محرابم
رو به قبله است و خدا رو ستایش میکنم، میترسم که کافر بشم و خدای من با تو جاش عوض بشه. تو کافر دل نمیبندی نقاب زلف و میترسم که محرابم بگرداند خم آن دلستان ابرو. اگرچه مرغ زیرک بود حافظ در هواداری، به تیر غمزه صیدش کرد چشم آن کمان ابرو. حافظ میگه با این که من خودم شکارچی بودم، با این که من خودم بازی و بلد بودم، با این که من هوشیار و آگاه بودم، با این که من مثل یک پرنده باهوش و با تجربه بودم و فکر میکردم توی عشق زرنگ عمل میکنم، آخرش همون نگاه دلبر معشوق منو شکار کرد. در واقع لسان و غیب اینجا داره اعتراف میکنه، اقرار میکنه، میگه جلوی جذابیت اون ابرو کمون و اون نگاه تیراندازش هیچ زرنگی جواب نمیده. عاشق کی باشه که بتونه مقاومت کنه؟ حافظ میگه بازی تمومه، کمان ابروش تیرش رو رها میکنه و تو رو بی دفاع صید میکنه. بریم سراغ پیام این غزل شگفت‌انگیز. پیام میگه که الان تو یک موقعیتی هستی که احساساتت از عقل جلوتر حرکت میکنه. یعنی فکر میکنی منطقی هستی ها، اما یک حس، یک آدم، یک موضوع جذاب، یه چیزی حسابی ذهنتو درگیر کرده، نمیذاره مثل همیشه بی تفاوت بمونی. یعنی الان دیگه 2 تا 4 تا نمیشه. اون عقل و منطق و ارزش‌هات یک طرف ماجراست، یه چیز دیگه یه گوشه‌ای ذهنتو درگیر کرده. حافظ میگه گاهی یک نگاه، یک اتفاق یا یک احساس میتونه همه برنامه‌ریزی‌ها رو به هم بریزه. اما این لزوماً قرار نیست چیز بدی باشه ها. این صحبت از یک اتفاق یا یک ماجرای بد نیست. این یعنی زنده، یعنی دل داری و چیزی در درونت روشن شده که نمیذاره تو بی تفاوت باشی. پیام امروز اینه که به این کشش و به این علاقه ساده نگاه نکن. میتونه مسیرت رو عوض کنه، اما اگر آگاهانه جلو بری کاملا هم به نفع توه. نه لازمه فرار کنی و نه لازمه بیگدار به آب بزنی. فقط با دل و عقل کنار بیا. پیام میگه درگیر یک زیبایی هستی، علاقه یا انگیزه قوی به سمتت اومده و سایه‌شو انداخته روی امورات زندگیت. بهتره به جای مقاومت یا نگرانی با آرامش بپذیری و بذاری کم کم برات روشن بشه که این احساس قراره تو رو به کجا ببره. گاهی توی زندگی یه چیزی یا یه کسی پیدا میشه که بی هوا دلتو میبره، همه برنامه‌ات رو به هم میریزه. نه از روی ضعفا، نه اینکه تو ضعف داشته باشی، نه از روی نادونی، ناآگاهی، از روی اینکه آدمی و قلب داری. این غزل داره یادمون میده که احساس اگرچه پرآشوبه میتونه ما رو به یک بخش تازه از خودمون برسونه، جایی که دیگه فقط با عقل جلو نمیریم، با دل هم شریک میشیم. حافظ با همه بزرگیش اعتراف میکنه که حتی زرنگترین آدما ممکنه یه جا توسط یک نگاه یا یک احساس صید بشن و این یعنی عیب نیست اگه گاهی کنترل دست دل باشه. مهم اینه که از این تجربه فرار نکنی. در واقع پیام داره میگه اگه چیزی یا کسی انقدر رو تأثیر گذاشته، شاید وقتش از خود بپرسید چرا. شاید این احساس داره یک مسیر تازه رو برات باز میکنه. پس چشم دل باز کن، استوار قدم بردار و احساس رو انکار نکن، اما گم هم نشو. زندگی یه جایی با دل جلو میره، یه جاهایی با عقل. هنر ما اینه که این دوتا رو کنار همدیگه بذاریم و بدون ترس جلو بریم. توی زندگی همه ماها یک نقطه میاد که به خودمون گیر میدیم، خودمون رو سرزنش میکنیم، خودمون رو شماتت میکنیم و این دقیقاً همون موقعی که باید بلد باشی خودتو بپذیری و بدون اینکه بخوای بترسی بازی رو ادامه بدی. و
این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که میخوام ازت خداحافظی کنم، فارغ از هر نیتی که داشتی، این پیام یه گوشه ذهنت یه جایی قلاب شده باشه که یه روزی یه جایی بتونی اون تصمیم درست رو بگیری. پوینده باشی و پایدار.